حزب دموکرات تاجیکستان طوری به نظر می رسد وارد مرحله جدایی نوبتی شده است. در نشریه رسمی حکومت تاجیکستان روزنامه جمهوریت و خبرگزاری خاور روزهای 3 و 7 مای خبر دادند که روز 11 مای سال 2024 انجمن غیر نوبتی حزب دموکرات تاجیکستان دایر می شود. در این انجمن فعالیت حزب دموکرات در 2 سال اخیر و مسئله های تشکیلی از جمله انتخاب رئیس و دیگر رهبریت آن را در بر میگیرد. اما روز 8 مای سید جعفر عثمان زاده رئیس حزب دموکرات و وکیل پارلمان تاجیکستان در صفحه‌اش در فیسبوک خبر داد که روز 8 مای ساعت 14:00 در دوشنبه جلسه غیر نوبتی شورای سیاسی حزب دموکرات تاجیکستان دایر شد. عثمان زاده میگوید در این جلسه از 11 عضو شورای سیاسی 8 نفر 6 نفر شخصا و 2 نفر دیگر به طریق سلکتوری اشتراک داشتند و تنها 3 نفرش اشتراک نداشتند. بنا به اطلاع عثمان زاده در جلسه به هیئت شورای سیاسی حزب دموکرات تاجیکستان 4 عضو نو بوریخ لودمیلا، الفبیک و گلنوره، سفروف امان الله و شریف فلیشر شامل کرده شده. در این زمان شهباز ابرار و یلدوشف عبدوجبار برای رفتار غیر آیین‌ناموی و تفریقه انداختن در داخل حزب از هیئت شورا خارج کرده شدند. عثمان زاده گفت شورای سیاسی حزب دموکرات تاجیکستان انجمن روز 11 مای دعوت شده را غیر قانونی خوانده خواسته است که در سازمان‌های حزب دموکرات تاجیکستان در شهر دوشنبه و ولایت سوخت جلسه ها گذرانده شده رفتار غیر آیین‌ناموی شهباز ابرار و یلدوشف عبدوجبار محاکمه کرده شود. خود همان روز 8 مای بازم در خبرگزاری دولتی خاور اظهارات جوابی مخالفین عثمان زاده نشر شد که در آن گفته می شود که 7 عضو شورای سیاسی حزب دموکرات تاجیکستان روز 6 اپریل در دوشنبه جلسه دایر کرده انجمن 8 حزب را دعوت کردند. آنها ادعای عثمان زاده درباره اشتراک 8 عضو شورا در جلسه روز 8 مای را نیز زیر سوال بردند، ولی روز 8 مای سال 2024 عثمان زاده برخلاف طلبات آیین‌نامه حزبی به طور غیر رسمی از نام شورای سیاسی برگزاری جلسه و قبول قرارهای اعلام کرده است. از 11 نفر اعضای شورای سیاسی تنها 4 نفر می توانستند در جلسه او اشتراک کنند که این مقدار به طلبات آیین‌نامه مخالف است. این در حالی است که 1 نفر اعضای شورا در ولایت مختار کوهستان بدخشان و 1 نفر دیگر در بیرون از تاجیکستان قرار دارند. ما اعضای شورای سیاسی چنین رفتار عثمان زاده را غیر عادلانه و مخالف آیین‌نامه حزب دموکرات تاجیکستان مینامیم و طلب میکنیم که از چنین روش‌های ضد آیین‌ناموی دست بکشد. خاورم چنین اظهارات علیشیر ایدی‌زاده نام نفری را که همچون عضو این حزب از سال 1989 معرفی می شود نشر کرده است که اظهارات عثمان زاده را اظهارات آشفته نامیده محکوم کرده است. سید جعفر عثمان زاده در صحبت با پایگاه خبری بامداد گفت جلسه روز 6 اپریل در اصل معرکه افطار در خانه 1 عضو حزب در پایتخت بود. عثمان زاده گفت همراه همسرش در اول ماه اپریل برای طبابت به خطای رفته بود و تبادلاتگران از فرصت استفاده برده مردم را جمع کردند و آنها را فریب دادند که گویا این کار را هم با خود عثمان زاده و هم با کلانهای حکومت مصلحت شده باشد. عثمان زاده گفت به شهباز ابرار و عبدوجبار یلدوشف در این نقشه تبادلات ژورنالیست شناخته احمدشاه کاملزاده هم قوش است، ولی او به خاطر دوستی خانوادگی که با کاملزاده داشت در جلسه شورا مسئله او را هم مطرح نکرد. از نام پرزیدنت و از نام رستم امامعلی گپ زده ایستادند، ولی کسی نمیداند که در پسشان کی ایستاده است. ولی ما انجمنی را که روز 11 مای دعوت کردند قبول نداریم، گفت سید جعفر عثمان زاده. ولی عبدوجبار یلدوشف یکی از آنهایی که به قصد تبادلات در داخل حزب دموکرات ایبدار می شود به بامداد گفت انجمن روز 11 مای دایر خواهد شد و در آن مسئله انتخاب رهبر نو حزب بررسی خواهد شد. حزب دموکرات تاجیکستان 2 آگوست سال 1990 از جانب شادمان یوسف تشکیل شده اولین حزب الترناتیوی در برابر حزب حاکم کمونیست در جمهوری بود. این حزب در 34 سال تاریخش چندین تبادلات را پشت سر کرده است.